السلام علیکم ابدم هوا باش امده بردامی دنه چیروک آخواه گزیرتا گەنجینێ اپیسود 4 The voyage خلقا چاره گشتا دریایی امده پارچه اولی جی ورگرن The voyage begins گشتا دریایی دست پید کرد. All night we were very busy getting the ship ready to sail. جیم هاکینز ید بشتمه که شوه همیه اند مجیلی آماده کنا گمیه بین دا که دست گشت آخوا بکن. The sun was just coming up when everyone moved to their places ready to leave the docks. بشت پشتی بیا روش و شنیکا حتاف درکتی بشت هر کسک چو جه خواه و آماده بی که ام بندری جه پیلن. Sing us a song, shouted one of the crew to Long John Silver. کسکیش اندام دستکی بدنگه که بلند و گازی کرد لونگ جونگ سیلوری گوته بومسترانه که بشه. The old one cried another sailor. بشت او ایکش دریاوان دی یه دستکی بشت گازی کرد لونگ جونگ سیلوری گوته بومسترانا کون بشه. And Long John Silver, who was standing nearby, started to sing the song I knew so well. بشت او لونگ جونگ سیلوری اوی که راوستیای لنزیک بشت دست پیکر و استرانا گود او استرانا که من باش زانیم. یعنی او استرانا لونگ جونگ سیلوری گود جیمی باش او استرانا هنید زانیم. 15 men on the dead man's chest بشت وی لونگ جونگ سیلوری گود 15 ظلام لسر صندوق کسک مری. Then the whole crew sang yo ho ho and a bottle of rum. و دستک جی همی استرانا وی لڤەکە گوتی یو هو هو و بطلک میه. اوه هر اوستران بی اوسترانا همی گاوا دریاوان پیر همی گاوا کاپتن پیر بو جیمی وانا المیخانه گوت جبر هند جیم و استران زانت آنکو گل جار المیخانه او دریاوان پیر سری چی رو که بو صحبت اوی کری اوی همی گاوا اوسترانا هنید گوت. And at the last word, the sailors pushed the capstan bars hard. بشت او گل پیوا دو ماهی استرانه همی دریاوانا بگ و آسنه چنگال گمیه بگ و بحث پال دا. آنکو دا چنگال گمیش آوه بیده داره و بید کفته جیوی دا گمی بچت. It was an exciting moment and the song carried me back to the Admiral Benbow in a second and I seemed to hear the old captain singing too. جیمی بشتمه اول لحظه که گلکا خوش بی و وسترانا هنه بیرامن لمیخانه هر ویگا و بیرامن میخانه ادمیرال بمبو اینا و اسواسا دیار بیم که من یا هاش دنگی کاپتنید بد کاچوا کاپتن پیر ستران المیخانه گود بشت واسا دنگی ویت هات من بیرامل ویت هات. But soon the anchor was up and hanging at the bows. بشت او هرزیکا چنگال گمیه بلنبی آنکش آوه هاته داره و ماهلاویستی بسینگ گمیه و بوان قفلت او چنگال کفته چنگال هاته داره و ما پیوه آنکو گمی بر هفی دا رب کفت. The sails started to fill with wind and before I could lie down for an hour's sleep the Hispaniola had begun her voyage to the island of treasure. بشت او پاتت و گمیا هنه تجیبین اش هوای اوش بریکو ابشم خادرش کم و دست به خواکا اک ساعتی بکم بشت اوی گمیا هنه دست به گشتا خاکر و برف گزیرتا گەنجینێ بریکت. I am not going to tell you every detail of that voyage. The ship proved to be a good ship. The crew were experienced sailors and the captain certainly knew what he was doing. As هیرکاتیت اوه گشتا هنه بو هوا نابشم اف گمیا هنه دیار بی گمیا که باشه و دستک جی دریاوان شارزابین و کاپتنی جی تأکیدی زانی که او شد. But by the time we arrived at Treasure Island
2 or 3 things had happened which I should tell you about. بله با حتا کوی دمی که ام گهشتینه گزیرتا گەنجینێ دسێ تشتێک ریدان و پێدڤیە ئەس وان تشتا بۆ هەوە بێژم. First, Mr. Arrow was worse than the captain had feared. بێژت ئێکەم تشت ئەوە ئەس بۆە بێژم کۆ بەڕێز ئارۆ خراپترێ لێ هات شوێ چەندا کاپتن سمۆڵێت ژێ تەرسیان. He had no control over the crew and people did what they liked. بێژت ئەوی چه کنترۆل سەر دەستەکێ نەمان و هەمی خەلکی ئەنکۆ ئەو کەسێت بگەمیێدا کا چ دویا ئەو چەندەت یەر مستر ئەروی چه کنترۆل سەر وانە نەما. Then after a day or 2 days at sea, he began to act like a man who was drunk. بجد او پشتی روژه دواش گشتا میا دریای دست بکری وقتی همه دریای دا پشتی هنگه روژه که دوا بجد اوی برس اروی هنه وکی سرخوش لحات آنکو وجا سرخوش بید دست بکر و بردام وقت خور سرخوش لحات. Again and again he was sent below deck because he could not work properly. و بجد بردام او تهات افرکنه بو قاطع بنی یه گمیه جبر کو اوینست شیا کار خواب درستی انجام بدد. But no one knew where he could be getting the drink. بجد بله با کسی نزانی که او وی و خارناهنش کی وطیند حتی وقت خطو پسر خوشت بد کسی نزانی او بخوا و خارنش کی وطیند. No one was very surprised or sad. Therefore, when one dark, stormy night he disappeared and was not seen again, he must have fallen over the side of the ship, said the captain. بشد نکس محبتی و نکس خم کرد. ویدمه که شبکه دا شبکه طاری و یا باهوس اف کسی هنه برس ارو بشد برزه بید و شبه دا و ایدی کسی ندید آنکو او نها تا دیتنش لای کسی بم و کاپتن سمولتی گود چپه نبید او ید گمیه دا کتی او ید رخه گمیه دا کتیت ناف دریای دا. During the voyage I got to know Long John Silver and see him at work. بجد دماغی وی گشتا هنه دا من پتره Long John Silver نیاسی و من او دیتل سرکاری. Although he only had one leg, he moved about on board with amazing ease. بجد هرچند لونگ جون سیلوری بیک تنه هبی بله پا او گلک بساناهی دناف گمیه داد هاتو چو. The crew did what he told them to and seemed to like him. بجد دسته او تشتت گر او تشته لونگ جون سیلوری گود بایه و همی واسط یاد بین که گلک هش لونگ جون سیلوری گر. He was friendly to everyone and was always glad to see me in the galley, which he kept very clean. بشت او اف لونگ جون سیلوری هنه بشت او بو هر کسی که گلک باش بی گلک حوال خوش بی او همی گوای کیف خوش بی کمه ببیند لینانگه هات گمیه با و اف لینانگه ها هنید بشت اووی همی گوا پاقشت هیلاد. Hawkins, come and have a chat with John, he used to say. بشت لونگ جون سیلوری بردام گوتا من هاکینز ورال گل جونی آنکل گل من صحبتا بکه. Here is Captain Flint named after the famous pirate. And he pointed to the parrot he kept in a cage in the corner of the galley. بشت او اوی اشارت کرا بابا خواه که قفصه که دال کجیه لینانگه و گوتوه هنجی کاپتن فلنت بشتی چت دریای بناودنگ آنکو گوت و هنه اب بابا خواه هنه ناوه کاپتن فلنت من آوه کریا کاپتن فلنت بشتی سروک چت دریایی او بناودنگ او ناوی کاپتن فلنت مری من آوه بابا خواه هنه کری کاپتن فلنت. And the parrot used to say again and again, pieces of eight, until John threw a cloth over the cage. بشد او اوه بابا خواهنه
بردام گوت در همین زیری او بدنگ ندبی حتی که جونی آنکو لونگ جونگ سیلوری پارچکا قماشی حافظ با سر قفسه آنکو قفسا وی بباقای هنه نخوام تو باش نی بدنگ بی. It's been everywhere, that old parrot. It says pieces of eight because it was there when the ships were pulled up from the seabed with 350,000 of those coins on board, explained the cook. بشت اف بش لونچوک سیلوری گوت اف باباغا هنه پیر لهمی جهابی و اود بجت در همین زیری جبرکو اول ویدر که بیدم گمیش بنه آوت اینا نداره او اوان گمیت هنه 350,000 در همین زیری تدابین. لونچوک سیلوری حسابو جیمی گوت و بحثاوه بابا خواهی کرد. اف پارچا هنش خلقا چاره خلاص حتی امینو پارچا دیودا. ببینیم خیر. السلام علیکم.